لا یرحمه الله. برادر عزیز، ای خسروی محترم، ای خوشدامن ظالم، گوش کن که پیغمبر خدا میگه کسی رحم نمیکنه به بندگان خدا، الله به او رحم نداره. یک رحمه برادر عزیز و گرامی. در همین خیل زمستان کودکا سری احوال تا ببین، اما از خودت خلاصه برات فقط همه ما لغزش داریم، همه ما خطا داریم. تو دوست نمیداری، هم ببخشی چی گپی نداره. زندگی است، زندگی آینه بیش و کمیست. هر شب در آسمان ستاره نیست، همیشه آسمان زندگی یک جنگ می شود، یک کشاکش، یک قهر می شود، یک چی می شود، لیکن معنی اون نداره که سه طلاق در دامنش میتی و جواب برای تو. این خیال نکنیم برادر عزیز.